آه خداوند شبان من است، محتاج به هیچ چیزی نخواهم بود، تا ابد در خانه خداوند ساکن خواهم بود، ساکن خواهم بود. امشب اولا یه بار میخوام از کشورموز عزیز تشکر کنم که این اجازه رو به من دادن تا در خدمت شما باشم. واقعا لحظات خوبی بوده تا این لحظه. خود من که خیلی به شخص برکت گرفتم، مطمئنم شما هم برکت گرفتین. میخوام تشویقتون بکنم، اگر به کتاب مقدس احتیاج دارین، اگر احتیاج دارین که واسه شما دعا بشه، حتما با ما تماس بگیرین و مشاورین ما آماده هستن تا از شما بشنون و تا اونجایی که از دستمون برمیاد و خداوند اجازه داده نیازهای شما مثل کتاب مقدس و چیزایی که احتیاج دارین واسه شما فراهم بکنیم. اما امشب افتخار اینو دارم که با یک عزیزی که خدا رو شکر میکنم که باهاشون آشنا شدم، خورده فکر کنم 2-3 سال پیش بود که برای اولین بار از نزدیک دیدمشون و همیشه باعث برکت من شدم. با اینکه زیاد ندیدمشون اما همیشه تعریفشون رو شنیدم از دیگران، از کلیسای پرستن وود، همونجور که شما میدونید پاورپوینت مینیستری، کشیش هم که موعظه هاشون به زبان فارسی ترجمه میشه از این شبکه پخش میشه و کشیش جاش از همون کلیسا هستن و در واقع شبان تمام کارهایی رو که این کلیسای بزرگ انجام میده برای سرتاسر دنیا ایشون در واقع زیر نظرشون هست. اما امروز یک روز به خصوصه، چون که 2 هفته پیش ازدواج کردن و با همسر عزیزشون اینجا هستن. میخوام بیشتر از این شما رو به انتظار نذارم، میخوام معرفیشون کنم. پستر جاش و ماریا عزیز، خیلی خوش آمدین. Hey, it's a blessing to be here. واقعا برکته که اینجا هستیم. میخواین شما هم سلام کنین، خودتون رو معرفی کنین. Hi. Hi, my name is Maria and just moved here from Virginia. اسم من ماریا هستش و از ویرجینیا به این دالاس تازه اومدم. Yeah, Maria just got here. We were married 2 weeks ago and she has made the 2,000-kilometer journey here to Dallas and is new to the area. ما 2 هفته پیش ازدواج کردیم و این 2000 کیلومتر رو ایشون سپری کردن و اومدن اینجا که با همدیگه زندگی کنیم. Yeah, but it's been an incredible journey. Just both of us have been single for so long and you know, I'm 38 years old and Maria's 33 and we've been in so many different relationships over the course. کشیش جاش از قبل از اینکه بریم وارد اون داستان قشنگ بشیم که چجوری با هم دیگه آشنا شدیم، میخوام از خودتون اول بگین، یه ذره از خدمتتون بگین. شما هم همینطور ماریا عزیز، میخوام از یه ذره بیشتر بشناسیمتون، بعدن میخوام راجع به آشناییتون هم بشنوم که مطمئنم باعث برکت خیلی ها خواهد شد. Yeah, absolutely. So I serve as the Minister of Missions at Prestonwood Baptist Church. من در واقع خادم کارهای بین‌المللی کلیسای پرستنوود هستم. And my role is to mobilize people from our fellowship to different countries around the world to serve people in Jesus' name. و کار من این هستش که تمام افراد رو بفرستیم در تمام کشورهای دنیا که نام مسیح رو اونجا جلا بدن و برای اون خدمت بکنن. In fact, it wasn't long ago that I was with Pastor Jack Graham in India. چند وقت پیش بودش که با کشیش جک گرام به کشور هندوستان رفته بودیم. And we got to spend a couple weeks there expressing Jesus' love to a number of people. و یه 2 هفته اونجا بودیم و تونستیم که عشق مسیح رو با خیلی ها در میون بگذاریم. Our church sponsors children from very impoverished homes. و خدمت ما کاری که میکنه بچه‌هایی که توی فقر هستن رو اونها رو ساپورت میکنه و برای اونها در واقع فراهم میکنه. And we put in water wells and we do micro loans, small loans. و کارهایی که انجام میدیم از این هستش که از این قبیل هستش که چاه آب براشون درست میکنیم، از نظر مالی به اونها کمک میکنیم. But we also work to strengthen the body of Christ and strengthen believers that come together and strengthen the church wherever we would go. و یکی از کارهای اساسیمون این هستش که بدن مسیح رو، کلیسا رو، هر جایی که میریم، هر کشوری که خدا در رو باز میکنه که درش باشیم، اونها رو قدرت بیاریم براشون و ما در کنارشون بیستیم تا قوت خدا رو لمس بکنن. Yeah. And the beautiful thing is when I met Maria, she was organizing
really a church conference at a major university doing many of the same things. و یه چیزی که خیلی جالبه، زمانی که من با ماریا عزیز آشنا شدم، ایشون داشتن یک کنفرانسی رو توی یکی از کلیساهای بزرگ داشتن برنامه‌ریزی می‌کردن که همون کارهایی که من انجام میدم رو انجام بدن. And so, tell a little bit about what you used to do with Liberty. Sure. And I was a student and a staff member at Liberty University in Lynchburg, Virginia. من توی ویرجینیا در دانشگاه لیبرتی یکی از دانشجوها و همچنین یکی از کارمندای اونجا بودم. I worked in the seminary for 7 years, and then I worked for a department that gets students plugged into ministry for the last year and a half. برای 7 سال توی I'm sorry, where did you work for 7 years? Which department? The seminary. Okay. توی مدرسه الهیات 7 سال کار کردم و 1 سال آخر کارم این بودش که کسایی که میخوان برن و خدمت کنن رو وصلشون بکنم. I'd also been working on a degree. It's a PhD in theology and apologetics there. و روی مدرک دکترام در الهیات هم کار کردم و اونو به دست آوردم. So for the last year and a half, my job with the Center for Ministry Training had been to organize our church planting conference, and that's about the time that I met Josh. و کارم این بودش که توی کلیسا اون در واقع برنامه‌ریزی بکنم و بیام به نظم بیارم کارهایی که می‌خواستیم انجام بدیم برای کلیسامون، بریم کشورهای مختلف. دقیقاً همون زمان که داشتم این برنامه‌ریزی‌ها رو می‌کردم واسه کلیسامون با جاش عزیز آشنا شدم. I'd been at Liberty for a long time, and I really loved it there. But for about a year, the Lord had really been stirring in me that He was going to be moving me in some way, and I didn't know what that was going to look like. من اون لیبرتی در اون دانشگاهی که درش بودم و کار می‌کردم و درسمو تموم کرده بودم خیلی دوست داشتم. اما 1 سال آخر انگار خداوند داشت قلب من رو آماده می‌کرد و به من میگفت که می‌خوام ببرمت به یه جای دیگه. ولی نمی‌دونستم معنیش یعنی چی. Yeah. So when we met each other, there was definitely, I knew the Lord was doing something as soon as we first started talking. و وقتی که با همدیگه آشنا شدیم همون موقع میدونستم که خداوند یه کاری رو شروع کرده و اون احساس آرامش رو داشتم. اما عزیزان میخوام در نظر داشته باشین که جاش عزیز از یکی از همونجوری گفتم بزرگترین و فعالترین کلیساهای شهری هستش که ما داریم درش زندگی میکنیم. فکر میکنم حدود 30,000 نفر درست میگم افراد اونجا میرن تو اون کلیسا تقریبا درسته 30 to 40. آره 30 تا 40,000 نفر در این کلیسا هستن و خداوند کشیش جاش عزیز رو خونده بوده برای همچین خدمتی و الان خواهیم شنید که خدا چه کار کرده توی زندگیشون و میخوام شما خوب دقت بکنید و گوش بکنید. یکی از سوالای زیادی که از ما میشه از طرف شما عزیزان و شما جوانها اینه که من اراده خدا رو از کجا واسه خودم بدونم. توی دنیایی دارم زندگی میکنم، توی کشوری دارم زندگی میکنم که پر از بدیه، پر از تلخیه، پر از نارو زدنها هستش. من چه جوری میتونم واسه خداوند بایستم؟ امشب مطمئن باشین خداوند با قلب شما صحبت خواهد کرد، چون که پس جاش وقتی باشون موقع نهار صحبت میکردم من خیلی برکت گرفتم. وقتی حقایقی رو که خداوند توی زندگیشون انجام داده مطمئنم شما هم برکت خواهید گرفت. میخوام از عزیزان بشنویم. راجع به جوانای ایران باهاتون صحبت کردم موقع نهار و الان از شرایط ایران یه ذره بیشتر فکر کنم آگاه هستین. میخوام از خودتون بگین. میدونم توی سن جوونی هم ازدواج نکردین، سنتون یه ذره بالاتر، این جوون که هستین ولی توی سن یه ذره 30 خورده سال. میخوام یه ذره راجع به خودتون بگین، از داستانت بگو که چجوری برای ازدواجتون دعا میکردین و چطور خداوند ماریا عزیز رو آورد و بعدم از ماریا عزیز خواهیم شنید. Yeah. Well, we've been on 2 different pathways, and I grew up in the island of Hawaii. من اینو نمیدونستم، چه جالب. من هاوایی رو خیلی دوست دارم. من توی هاوایی بزرگ شدم و ما تو 2 تا شرایط مختلف زندگی بودیم همیشه. And during my time there, you know, I developed a huge love for God and what He was doing in the world. و توی همون سالها یه چیزی توی قلب من برای خداوند و کاری که توی دنیا داشت انجام میداد انگار شروع شد. یه کار عظیمی در قلب من اونجا شروع شد. I was so fortunate to have 2 parents that really loved and cherished Jesus.
و خدا رو شکر میکنم که پدر و مادر من و واقعا باعث برکت بود که پدر و مادر من هر دوتایشون عاشق مسیح بودن و مسیح رو با تمام قلب میپرستیدن. And I had a church family that really wrapped their arms around me and helped me to be raised in a way that valued Jesus above all things, including relationships. و خدا رو شکر میکنم که یک خانواده مسیحی دور بر من بود که من رو در آغوش کشیده بودن و تمام کارهایی رو که توی زندگیم انجام میدادم رو به من یاد دادن که چطور عیسی مسیح رو در سطحش قرار بدم و چقدر مهمه که مسیح باشه، همچنین توی روابط دختر پسر و روابط ازدواج. And so at a young age I made the decision that I would never want to value a relationship with another person over my own relationship with Jesus. و در همون سن جوانی تصمیم گرفتم که هیچ وقت ارزش رابطه من با یک انسان دیگه بالاتر از ارزش رابطه من با عیسی مسیح نره و عیسی مسیح همیشه تو تمام روابط سطح اول رو داشته باشه و شماره یک باشه. So the Lord or life would bring different people in my pathway that I would be attracted to, but I would always be asking that question, is this somebody that's going to draw me closer to Jesus or just be another person in my life? و زندگی همیشه افراد مختلفی رو توی زندگی من حالا می اومدن و میرفتن توی این مسیر طول زندگیم، ولی وقتی می اومدم با اینکه من شاید بهشون علاقه‌مند می شدم، اما این سوال رو از خودم میپرسیدم: آیا این شخص باعث خواهد شد که من به خداوند نزدیکتر بشم یا اینکه دورتر بشم؟ این سوالی بود که همیشه از خودم تو هر روابطی میپرسیدم. And being single, sometimes you want to talk yourself into a relationship regardless of whether or not it's from God or not. You just try to convince yourself this is for me. و به عنوان یک فرد مجرد هر کس که میاد توی زندگیم بعضی وقتا انگار ماها میخوایم بگیم خودمون رو قانع کنیم که بگیم خب این از خداست دیگه، حالا میخوام توی رابطه باشم، ایشون هم اومده، خب چرا که نه. همیشه انگار میخوای با خودت این رو بقبولونی. And I would find myself meeting somebody that I was really attracted to, and I would begin to forget the question that I'd begin to forget the commitment that I had made years before, asking for God's best for my life, asking for whether or not this person would help me to draw near to God. و خیلی وقتا افرادی که من توی زندگی من به خاطر حالا اون دل من براشون میرفت و یه دل نصد دل عاشق، اون قولی رو که به خداوند داده بودم که خداوندا من میخوام به تو نزدیکتر بشم و انگار یادم میرفت و تمام تمرکزم میرفت روی این افراد. But God would always protect me, and as I would spend time in His Word, I would always be reminded that the Lord desired relationship with each other to draw us closer to Himself. ولی خداوند همیشه از من محافظت میکرد و یادم میآورد که من اجازه میدم این روابط با شما باشه بین افراد که به من نزدیکتر بشی. یعنی هدف این نزدیک شدن روابط دو نفر اینه که به خداوند نزدیکتر بشی. And so I would go through life and get older and older and older, but still hadn't met that person yet that I knew was the person that the Lord would use to draw me closer to Him. و همینجوری سنم میرفت بالا و بالاتر، اما انگار اون شخصی رو که خداوند میخواست توی زندگی من بذاره که به خودش نزدیکتر بشم هنوز ملاقات نکرده بودم. سنم بالاتر میرفت اما اون شخص وجود خبری ازش نبود. But God was still gracious in the midst of all of that, and that He gave me a sense of contentment. And as I would seek, Matthew 6:33, seek first the kingdom of God and His righteousness. As I would seek first the kingdom of God, the Lord would give me a contentedness in the waiting. ولی تو تمام این مدت‌ها وقتی که به یاد خداوند به اون آیه که در متی فصل 6 میگه که میگه اول ملکوت مرا بطلبید و همه چیز دیگه به تو داده خواهد شد، تو تمام این سالها که صبر کرده بودم انگار یک آرامش به خصوص، انگار یک چجوری بگم، انگار مثلا همه چیزم سر جاش بود، یه آرامشی بود، احتیاجم کمتر بود به چیزهای دیگه و تونستم اینو تحمل بکنم. And eventually, when I was 37 years old, I had a friend
a mutual friend. کشیش جاش ببخشید وسط صحبتتون قطعتون میکنم. قبل از اینکه برسیم به اون داستان میخوام یه کاری بکنم. شما خیلی راحت اینو بیان کردین و گفتین که خب من خداوند به من گفت آرامش رو داد، چون که گفت اول ملکوت خدا رو به طلب و بقیه چیزا به تو داده خواهد شد. خیلی از جوانها میگن آخه مگه میشه شما یه جوون به این خوشتیپی، اینقدر خوشتیپ، قد بلند اینا، و توی امریکا دارین زندگی میکنین، کشوری که تمام آزادی ها دستتون هست، ولی تو تمام اینها تونستی تحمل کنین و صبر کردین تا خداوند اون قولی که به شما داده رو عملی بکنه. توی این شرایط، توی اون شرایطی که صبر کرده بودین تا سن 37 سالگی، و شوخی هم نیست، همه جوونا اینو میدونیم، همه آدما اینو میدونن، چون که همه اونایی که مسن‌ترن یه زمان جوون بودن. میخوام بدونم که یه ذره بیشتر اینو واسمون باز کن. کلید پیروزی و کلید این که چجوری تونستی از این با موفقیت و سرافرازی بیای بیرون رو برام باز کن. Staying, I think there's two things that we need to fight for if we are going to stay locked into God's purposes. دو تا کلید هستش که باید انجام بدیم اگر میخوایم در اراده خدا بمونیم. We need to fight for biblical community where we surround ourselves with godly men and women who are seeking God in a way that challenges us. باید برای یک مکانی و یه محلی که افرادی که اونها هم عاشق خدا هستن و ما رو جوابگو نگه می‌دارن، در واقع ما رو تشویق میکنن که در همون حقایق خدا بمونیم رو پیدا کنیم و در اون قرار بگیریم، در اون خانواده الهی. And whenever I would go through seasons of loneliness, seeing other people around me getting married, I would force myself into community with other people from my church and my fellowship. توی تمام این سالها وقتی می‌دیدم که دوستای همسن و سال خودم دارن یکی یکی ازدواج میکنن، من سریع کاری که انجام میدادم بیشتر میرفتم با دوستای دیگه‌ام که اونها هم عاشق خدا بودن وقت میگذاشتم که در کنار اونها باشم و این تنهایی هامو با افراد درست صرف بکنم. And that community would remind me that God's purposes are bigger than just marriage. و اون در واقع خانواده و در اون گروه به من یادآوری میکردن که اراده خداوند خیلی بیشتر از حتی یه ازدواجه، خیلی کارهای دیگه داره واسه ما. I think sometimes as Christians we get a tunnel vision and we think marriage is the end goal of our lives as Christians. فکر می‌کنم خیلی وقتا ما مسیحی‌ها یه چیزی، یه زاویه بسته رو می‌بینیم و فکر می‌کنیم آخر این تونل که بعد بهش برسیم همون ازدواجه. But knowing God and loving God and obeying God is the end goal of life as Christians. اما هدف اصلی زندگی مسیحی خداوند رو شناختن، به فرمانهای او گوش دادن، knowing, obeying and loving و او رو با تمام دلمون محبت کردن. And marriage is something that should help us accomplish that. و ازدواج تنها کاری که باید بکنه اینه که باعث بشه این ستا انجام بشه و بیشتر انجام بشه در زندگیمون، نه برعکس. Being involved in biblical community would help me, it would remind me of those things. It would remind me that I'm to know God, I'm to love God, and I'm to obey God. و چون که در این گروه بودم به من یاد میداد و به من یادآوری میکرد که من باید خدا رو بشناسم، به فرمان او اطاعت بکنم و او رو عاشقانه بپرستم. I said there were two things. So one was being in biblical community, and then two was fulfilling those things. Learning to love God, to know him, and to obey him. همونجوری گفتم دو تا کلید هستش، یکی این که در همون خانواده الهی قرار بگیریم و شماره دو اینه که اون ستا رو عملی بکنیم و روزانه انجامشون بدیم. And that ultimately helped me through those seasons of loneliness and those seasons of singleness when I would see all my friends around me getting married, having children, and having lifestyles that the world lifted up. و یه اتفاق جالبی که افتاد تو تمام اون سالهایی که دوستای من ازدواج میکردن، یکی یکی میرفتن برای خودشون و توی خانواده رو تشکیل میدادن، اون زمانی که احساس تنهایی و احساس شاید یه ذره حتی ناراحتی میومد، اون موقع ها بود که من میرفتم و در اون جا قرار میگرفتم که اینها
این احساسات و این خواسته ها از دل من بره بیرون و به همون خداوند تمرکز کنم. آمین. خیلی عالی بود. خب حالا می‌خوایم از ماریای عزیز بشنویم که چجوری شما با هم آشنا شدین. بعد شما هم وسطاش اگه دیدین احتیاجی که یه چیزی رو اضافه کنین، شاید ماریا جان فراموش کنن، شما هم وسطا بگین. و ماریا جان مطمئنم خداوند با شما هم توی تمام این سال‌ها و توی این سال‌هایی که قبل از ازدواج کنین خیلی کار کرده، خیلی چیزا یاد گرفتین. شاید یه درسایی رو یاد گرفتین که بهای زیاد واسش دادین، اما امروز میتونین با خواهر برادر خودتون فارسی زبانا در سرتاسر دنیا در میون بگذارید. Sure. Well, I had gone through a couple different seasons myself of what I thought about relationships. I think when I was younger. من خود منم توی 2-3 تا فصل رفتم که چه فکری راجع به روابط کردم. وقتی جوان‌تر بودم. When I was younger, I was a typical young adult who wanted to be in a relationship and thought that that's something that would fulfill me. مثل هر جوون دیگه‌ای می‌خواستم توی ازدواج قرار بگیرم و فکر می‌کردم که این جواب خواسته‌های دل من رو کاملاً خواهد داد. And even in relationships with Christians, if the relationship isn't centered on Christ, it will leave you feeling wounded and empty. حتی توی روابط با مسیحی‌ها اگر مرکز اون روابط خود خداوند نباشه، اون ازدواج باعث زخم شدن و باعث اون همون خلایی که همیشه حس کردیم به عنوان یه جوون باقی میمونه، تازه زخمی هم میشیم. And as I grew in my relationship with the Lord and as I just grew in my love for the Lord, I started to see a bigger picture of what he desired for humanity, not just relationships. وقتی همینجوری که تو روابطم با خداوند بیشتر رشد کردم، متوجه شدم که خداوند برای انسان‌ها چی میخواد، نه فقط برای روابط بلکه برای کل بشریت، برای فرزنداش چی میخواد. We learn in the beginning of Genesis that God created us in his image. در همون پیدایش یاد میگیریم که خداوند ما رو به شباهت خود آفرید. And everything about us is supposed to be a reflection of himself. و هر چیزی در زندگی ما باید در واقع نمونه‌ای باشه از خود او که از ما جاری میشه. And that includes relationships. و روابط هم یکی از هموناست. So as I grew in my understanding of that, that's what my heart's desire became, is to be a reflection of God. و همینجوری که در خداوند رشد کردم، قلبم اینو می‌خواست. خواستم این بود که خداوندا منو به شباهت خودت در بیار تا من نمونه‌ای باشم از تو. هر کس منو می‌بینه تو رو ببینه. You know, Christians are always asking themselves, God, what is your will for my life? مسیحا همیشه از خدا میگن خداوند اراده تو واسه من چیه؟ And anytime we see in scripture God talking about his plan or his purpose or his will, it's about restoring humanity to himself. و هر باری که نگاه میکنیم در کلام خدا که ببینیم اراده خدا چیه، یه چیزه، میخواد اون روابط رو بین فرزنداش و انسان رو با خودش دوباره برگردونه و دوباره بچسبونه قلب‌ها رو به هم دیگه. So I realized if I'm going to be in God's will, that has to be my focus. And if I'm going to be single or in a relationship, that needs to be the focus of my life. و خیلی نکته مهمی گفتین و تصمیم گرفتم همون موقع وسط تمام این فصلایی که داشتم میگذرونم توی زندگیم، گفتم مهم نیست مجرد یا متأهل تو چه شرایطی که باشم، تمرکز من این خواهد بود که رابطه من با خداوند دوباره مثل همیشه نزدیک بمونه و من یک نمونه باشم از خود خداوند. خیلی نکته مهمی گفتین و توی صحبتاتون هم گفتین که حتی ازدواج مسیحی میتونه پر از درد باشه درش و میتونه پر از شکست باشه اگر خداوند مرکزش نباشه. شاید واسه خیلی‌ها سواله که چرا این حرفو میزنی. البته فکر کنم این روزا دیگه واسه همه ما این باز شده که خیلی ازدواج‌های شکست خورده رو خیلی زیاد می‌بینیم. اطرافیانم اگه نگاه بکنیم، همسایه‌هامون، توی جامعه طلاق‌ها چقدر زیاد شده و می‌خوام یه ذره رو این صحبت بکنیم. اما قبل از اون مثل که یه تلفن از ایران داریم، اگه اجازه بدین جواب این تلفن رو بدیم، بعد جواب این سوال رو از شما بشنویم و بعدم جایی نرین. آشنا شدن عزیزان با همدیگه خیلی جالبه. بعد تازه می‌خوایم از کشیش داش عزیز بپرسیم که چه جوری خواستگاری کردن، پروپوز کردن. اینو خانم‌ها خیلی دوست دارن بشنون. از شما امروز خواهیم
از تلفن داریم از ایران، اگه اسمشون رو من ببینم منصور عزیز اگه اشتباه نکنم، درسته؟ بله. سلام برای منصور عزیز، بفرمایید در خدمت شما هستیم. سلام، وقت بخیر. وقت شما هم بخیر. خوبی شما؟ خوشحال. سلام، خواهش میکنم. ممنون، مرسی، تشکر. منصورم از ایران زنگ میزنم، شیراز. به به، خیلی خوشحالم که صدای شما رو میشنویم. بفرمایید. خواهش میکنم. من مشتاق بودم که زیارت کنم، ولی خب متاسفانه راه در راه قلبم به هم نزدیکه. آمین. چون که من ایماندارم. خدا رو شکر. الان کشیش جاشی که دیدم با همسر محترمشان ماریا خانم، بله، گفتم یه عرضداری کرده باشه، من تبریک گفته باشم. خیلی کار قشنگی کردی، خدا رو شکر براتون. بله عزیزان، 2 هفته است که ازدواج کردن و مرسی از اینکه این کارو کردین، تلفن زدین و این خونگرمی ایرانی رو نشون دادین. ما بچه آستان فارس هممون خونگرمیم. آمین. بعدش آمین. ایماندارم، من الان 1 سال ایماندارم، با شبکه محبتم در تماسم. خدا رو شکر. میتونم بپرسم که چه جوری با عیسی مسیح آشنا شدین؟ برای منصور عزیز. بله حتما. من مشکلات زیادی داشتم. خیلی به قولن دوست دارم که واقعا یه جوری بیام روزی بشه که منم ایمان دارم، ایماندار قوی با تعصب. یعنی روزی بیام شهادت بدم چجور مشکلاتی داشتم. الان خدا رو شکر زندگیم رو برا هیچ مشکلی ندارم. فقط از خدای خودم، منم تا از خدای بزرگ عیسی مسیح روح القدس تنها چیزی که دارم مجردم هنوز. یه جوری بشه که به خودم منم زندگی مثل کشیش جاش همین جوری به خودم بتونم جشن بگیرم. آمین. در حضور شما. آمین. من اگر اون قسمتی رو شنیدین که ماریای عزیز صحبت کردن راجع به این که بزرگترین خواست خداوند اینه که رابطه های ما با او برگرده و رابطه قوی با خداوند داشته باشیم. شماره 1. شماره 2 اینکه ما باید به شباهت مسیح در بیام که هر کس ما رو میبینه مسیح رو ببینه. این مهمترینه و وقتی که روی این تمرکز بکنید مطمئنم وقتی اون شخص عالی هم بیاد، اون چیزی که خداوند برای شما در نظر داشته بیاد، ازدواج مبارکی خواهید داشت. درسته کشیش جاش؟ درسته ماریا عزیز؟ Absolutely. بله. چیزی هست میخواین با عزیز بگین؟ همین تا روی تلفن هستن. Yeah, well, thank you so much for مرسی از اینکه your زنگ زدین wishings to us. و تبریکی که گفتین. You know, I think as you seek. He says thank you. You're welcome. میخوام با شما صحبت بکنن برادر منصور عزیز، از کشیش جاش بشنویم، بعد از شما خواهیم شنید دوباره. Yeah, as you seek first the kingdom of God and you realize that God has created you to be like himself. وقتی که اول ملکوت خدا رو میطلبی و میدونی که خداوند شما رو آفریده که به شباهت او در بیاین، you're able to reflect that in your marriage. اون موقع میتونی در ازدواجت این رو زندگی بکنی و برای همسرت اون نمونه باشی. You're able to take your young marriage of a couple of years and see your spouse as somebody that God is wanting to make more like himself. Would you say that again? I'm sorry. Yeah, no, you're wanting to see your spouse as somebody that God is wanting to make more like himself. و اون موقع همسرتون رو مثل شخصی میبینید که خداوند هم میخواد او رو به شباهت خودش در بیاره و با این زاویه نگاه میکنید. God created us to be like himself. خداوند ما رو به شباهت خود آفرید و میخواد که به شباهت او در بیایم هر روزه. But not only us, he created our spouses to be like himself. نه فقط ما، بلکه همسرمون هم به شباهت خودش در آورده و میخواد که به هر روزه به شباهت او در بیشتر برسیم. And I think one of the things that Maria and I have really strived to accomplish is we've wanted to push each other to be more like Jesus each and every day. کاری که من و همسرم ماریا انجام میدیم و برای این واقعا محکم ایستادیم اینه که من به ماریا کمک کنم و ماریا به من که هر روزه به شباهت مسیح بیشتر در بیایم. And so my encouragement to you in your marriage پس اون تشویقت میخوام بکنم واسه ازدواجت would be to constantly ask the question, how can I reflect Jesus to my spouse? همیشه این سوال رو از خودتون بپرسین، چطور من میتونم نمونه از مسیح برای همسرم باشم؟
And how can I encourage my spouse to be more like Jesus? و چطور میتونم همسرم رو تشویق بکنم که او نیز بیشتر به شباهت مسیح در بیاد. And if you're asking those questions constantly, you're set up to have a healthy marriage. و اگر همیشه این سوال رو بپرسی، داری خودت رو آماده میکنی واسه یک ازدواج پیروز. آمین. مرسی. خب منصور عزیزم قطع شدم، مثل این که الان به من اطلاع دادن. تشکر میکنم از اینکه زنگ زدین و خدا رو شکر میکنم برای غیرت و ایمانی که داری و ایستادی و مطمئن باش در همین ایستادگی، همون جوری که کشیش جاش عزیز فرمودن، اول از همه ملکوت خدا رو به طلب، بقیه چیزهای دیگه به شما داده خواهد شد. خب برگردیم با شما. We wanted to talk about how we met. Yes, بله. Okay. بله. Well, I was at a point in my life where I thought, for a while, I thought God might want me to stay single, and I was really okay with that. به یه جایی از زندگیم رسیدم که فکر کردم خب خدا میخواد من مجرد باشم دیگه و با خودم هم اینو قبول بودم و خودم قبول کرده بودم که اوکی، هیچ مسئله نیست، مجرد میمونم. I wasn't closed to relationships, but I wasn't looking for one. و نه اینکه خودمو بسته بودم به روابط و گفتم دیگه نمیخوام تو هیچ رابطه‌ای باشم، اما اینجوری هم نبود که برم دنبال رابطه‌ای. And in seasons where there were relationships in my life, I would always get to a point where I had to ask, are we better together? و توی فصلایی که توی رابطه بودم توی زندگیم، همیشه باید از خودم میپرسیدم که آیا ما با همدیگه بهتر هستیم یا اینکه آدمای بهتری شدیم یا نه. And do we reflect Christ better together than apart? آیا توی روابط دو نفره عیسی مسیح در ما نمایان میشه یا اینکه اگر جدا از همدیگه بودیم بیشتر مسیح دیده میشد؟ And so with any relationship previously that had come into my life, I'd get to that point where I'd have to ask that question and the answer was always no. و توی هر روابطی که قبل از اون بودم میرسیدم به یه نقطه که بعد این سوال رو میپرسیدم و میدونم که جوابش خیره، یعنی به شباهت خدا در نیومدیم، بیشترم تازه نزدیکترم نشدیم. So in January of 2015, ماه ژانویه سال 2015 a mutual friend of ours got in touch with me. دوست مشترک ما با من تماس گرفت. Somebody I hadn't seen in years. شخصی که سالها ندیده بودم و صحبتم نکرده بودم باهاش. And he said, hey, I don't know if you're dating anybody, but I have somebody that I think you should meet. و گفتش که نمیدونم اگه تو رابطه‌ای هستی یا نه، اما فکر می‌کنم یه نفر رو می‌شناسم که باید شما دو تا با هم دیگه آشنا بشید. And he spoke very highly of Josh and said, you know, this guy loves the Lord and he's just an awesome guy. منم موافقم واقعا. و این دوست من خیلی حرفای خیلی محکم و خوبی راجع به جاش به من گفتش، گفت عاشق خداست، خیلی مرد خوبیه. And he also lives in Texas. و در تگزاس زندگی میکنه. And I lived in Virginia. و من در ایالت ویرجینیا زندگی میکردم. It's very far away. و خیلی از هم دیگه دوره. So I wrote him back and I said, thank you, but I'm not really looking to date anybody right now. و من جواب ایمیلشون رو گفتم مرسی، ولی من الان زیاد دنبال این رابطه و اینا نیستم. And then I forgot about it. فراموش کردم. Yeah, and so the same guy contacted me round about the same time. همون آقا که در واقع دوست مشترک ماست با منم تو همون روزا تماس گرفت. And he said, Josh, I know the girl that you're going to marry. گفتش که چه محکم. گفت جاش من میدونم اون خانمی که تو با او ازدواج خواهی He کرد. said, this girl loves the Lord and she's fun and she's beautiful and everything you would want to hear. گفتش که این دختر زیباست، عاشق خداست، خیلی خوش میگذره که در کنارش باشی، تمام چیزایی که همیشه می‌خواستی بشنوی در این دختر هست. But she lives 2,000 kilometers away. اما یه مشکل کوچیک هست که 2000 کیلومتر اونورتر زندگی میکنه. Which is kind of a problem. یه مشکلی هم بود در واقع. But I just didn't do much with it for about a month. و برای یک ماه بود که من زیاد روش فکر نکردم، همینجوری فعلا گذاشته بودمش گوشه. And he came into town for a wedding that I was doing. و یک در واقع عروسی که من
در واقع اون عزیزان داشتم عقد می‌کردم اومده بود در اونم ایشون در اون عروسی شرکت کنه. And he stayed with me for about a week. و یه هفته با من موند تو خونم. And he spent the entire time talking about Maria. و یک هفته کامل رو راجع به ماریا با من صحبت کرد. So finally, after about a week, I gave in and said, "Fine, I'll call her." و بعد از یک هفته بهش گفتم میدونی چیه؟ آقا من تسلیم زنگ میزنم به ماریا. But he didn't even have her phone number. ولی جالب اینجا بود که اصلا تلفن ماریا رو نداشت. So we ended up emailing for a little bit. و در نهایت ایمیل کردیم با هم دیگه. And eventually got on the phone. و در نهایت برای چند وقت که ایمیل کردیم تلفنی با هم دیگه صحبت کردیم. And our first phone call was 4 hours. اولین تلفنمون 4 ساعت طول کشید. And the next day we talked for 4 hours. و روز بعدی هم برای 4 ساعت صحبت کردیم. And the next day we talked for a couple of hours. و روز بعدش برای 2 ساعت صحبت کردیم. I remember waking up the morning of that second phone call and thinking there is something distinctly different about the conversations that we've been able to have. و وقتی از خواب بلند شدم بعد از چند روز با خودم فکر کردم خدایا حرفایی که ما با هم دیگه میزنیم خیلی متفاوته و خیلی عمیقه. میخوام اینجا یه سوال بپرسم. امیدوارم که فراموش نکنین your train of thought. داشتین میگفتین که صحبتایی که میکردین با هم دیگه میخوام ببینم راجع به چی صحبت میکردین؟ چه موضوعهایی میومد وسط؟ Yeah. اگه ببخشید اگه اوکی هستش. No, not at all. Yeah. Well, when he first called me, I was driving home from church. I work with the youth group at my church. عاملی وقتی اولین باری که با من تماس گرفت من داشتم از کلیسا میرفتم خونه چون من با گروه جوانان کلیسا کار میکنم. And so he asked me how long I'd been serving with the students there. و از من پرسید که چند وقت داری با دانش آموزا اونجا خدمت میکنی؟ Which got us into a conversation about discipleship and student ministry. و اولین صحبتامون راجع به شاگردسازی و خدمت در میون جوانها بودش. And we could both see that right away we really care about a lot of the same things. و همونجا دیدیم که خیلی چیزهایی که ما براشون ارزش داریم و برامون مهمه خیلی با هم دیگه مشترکه. And it kind of just got us talking about the things of God and the things that we're passionate about. و این صحبت ما با شروعی بود که راجع به خدا صحبت بکنیم و چیزهایی که ما رو به هیجان میاره و برامون خیلی ارزش داره صحبتامون ادامه پیدا کرد. I think we kept waiting for the conversation to get awkward or to be hard to talk to each other and it just wasn't. و همیشه انگار یه جورایی فکر می‌کنیم خب الان بعد یه روزی میرسه که صحبتمون یه ذره عجیب غریب بشه راجع به روابط بعد صحبت بکنیم اما هیچ وقت اینجوری نبود. همه چیز خیلی نرم و آروم ادامه پیدا کرد. Yeah, it was so natural. و خیلی طبیعی بودش. Yeah, I remember that we were able to talk about a lot of things, but ultimately it would always come back to what is God doing in your heart and in your life. و توی صحبتامون همیشه برمیگشتیم به اینکه خب امروز خدا داره با قلب تو و زندگی چیکار میکنه. And Maria loves to dance, she loves to sing, she's good at a lot of different things. و ماریا خیلی دوست داره که برقصه برای خداوند و برقصه و بخونه و تو خیلی چیزهای دیگه خوب هستش. But in the midst of all these incredible things that she's good at, she would always come back to Jesus in conversation. اما مهم تو برخلاف یا اینکه با اینکه تو تمام این چیزا خوبه و میتونه راجع به تک تک اینا صحبت بکنه اما همیشه صحبت ما برمیگشت روی عیسی مسیح و راجع به عشقش به مسیح و عشق مسیح به او صحبت می‌کرد. And I could tell that this girl loves Jesus more than anything else in her life. و من اینو برام دیگه ثابت شده بود که این دختر عیسی مسیح رو بیشتر از هر چیز دیگه در زندگیش عاشقانه دوست داره. And so for me that was an indicator. برای من این جواب سوال من بود و برای من این باز شد. Because I knew that if the Lord called us to go sweep the steps of a schoolhouse, و it would be okay. میدونستم که اگه خداوند یه روزی ما رو بخونه که بریم یک مدرسه ای رو یه جایی که احتیاج هستش و اون پله هاشو حالا جارو بکنیم من و ایشون این کار انجام خواهیم داد چون هر دو تایمون عاشق خدا هستیم. And if the Lord called us to ministry in another place in the world, it would be okay. و اگر خداوند ما رو بخونه که بریم یه قسمت دیگه دنیا و خدمت کنیم اوکی خواهد بود. I could tell talking to her that whatever the Lord desired, that was the desire of her heart. و وقتی که با او صحبت کردم این برام ثابت شد
که هر چیزی که خداوند بخواد خواسته ماریا هم همون بود. And so for me, that was the green light. That was the go signal. و برای من این چراغ سبز بود که گفتم هستم و رفتم و انجام دادم. And so after waking up, after that second conversation, I remember thinking, this is totally different. و دفعه دومی که با هم دیگه صحبت کردیم، وقتی صحبتمون تموم شد، با خودم فکر کردم این خیلی متفاوته. این رابطه با هر رابطه دیگه متفاوته. And I was about to go to India with Pastor Graham. You remember that? I was about to go to India with Pastor Graham and didn't know that I would be able to talk to her for about 2 weeks. و داشتیم آماده می شدیم که بریم با کشیش جک گرام به هند برای خدمت و با خودم فکر کردم با 2 هفته نمیتونم باهاش صحبت بکنم. So on our fourth conversation, I said, well, hey, can I come see you? Can I fly to the other side of the country and come see you? و بعد از 4مین باری که با هم دیگه صحبت کردیم با خودم گفتم خب من ایشونو نخواهم دید. بذار یه سوال ازش پرسیدم که من میتونم بیام ببینمت، یعنی برم 2000 کیلومتر اونورتر بیام ببینمت؟ And she said, I said, okay. و همش گفتم بله، قبول. and so it's been great. We had a couple of weeks. I went to India, I came back, and then I showed up on her front doorstep. و رفتم هند، برگشتم و بعد از 2 هفته رفتم جلوی در خونه‌شون. Something totally different that I did with Maria that was different than any other relationship. یه چیزی که متفاوت بود بین رابطه من با ماریا، متفاوت‌تر از هر رابطه دیگه. We agreed that we wouldn't Skype or we wouldn't video chat with each other before we saw each other. با همدیگه تصمیم گرفتیم که از طریق ویدیو با همدیگه صحبت نکنیم و همه صحبتامون روی صدا و ایمیل باشه. And so I had seen a couple of pictures and knew that she was beautiful. 2 تا عکس فقط ازش دیده بودم و میدونستم که خیلی او دختر زیبایی است. But I hadn't seen her smile. I hadn't seen her react to anything. و هیچ وقت نه لبخندش رو دیده بودم نه حتی عکس العملاشو به هیچ چیزی و نمیدونستم که چه شکلی هست. And the first time that I showed up on her doorstep was the first time that I'd really ever seen her respond to anything. همون روزی که رفتم جلوی خونشون در واقع اولین باری بود که چهرهش و عکس العملش رو به هر چیزی دیدم. And I say that because what was different about this relationship versus other relationships دلیلی که اینو مطرح میکنم میخوام فرق این رابطه با رابطه‌های دیگه هم رو براتون بیان بکنم. is that first month of getting to know her was all about getting to know who she was and who she was in Christ. چون اون ماه اولی که با هم دیگه صحبت میکردیم فقط صرف این شد که من بدونم او کی هست و در مسیح او کیست. In the past, it would be how attractive is this person on the outside. قبلا تو هر رابطه دیگه به فکر این بودم که ببینم این شخص از لحاظ ظاهری چقدر جذاب هستش و تمام فوکس رو این بود. But I fell in love with who she was in Christ and who her heart was before I ever got to see her on the outside. اما من عاشق اون شخصی که ماریا در مسیح هست شدم. قبل از اینکه حتی اون ظاهر او رو ببینم روی این تمرکز کردم و من عاشق شخصیت او در مسیح شدم. And the fact that she's the most beautiful woman I've ever seen is a bonus. و حقیقتی که ایشون زیباترین زن روی زمین از چشم من هستش یه چیز اضافه بر سازمانه و یه دونه در واقع خدا یه محبت دیگه هم بهم کرد. آمین خدا رو شکر. 4 دقیقه وقت داریم و چون که من قول داده بودم به خانم‌های جوان که شما تعریف کنی که چه جوری اگه من دوربینم من ببینم ممنونتون میشم. به خانم‌های جوان قول داده بودیم که تعریف کنید چه جوری ازشون پروپوز کردین و خواستگاری کردین. اینو میتونید در عرض 3 دقیقه برام بگی؟ I can tell you in 30 minutes. 30 no. No, I want to sit down. No. میخوایم بشینیم صحبت کنیم. Go ahead. Okay, well, he had told me that his parents were going to be in Virginia. اون به من گفته بود که پدر مادرش قرار بیان به ایالتی که من زندگی میکردم یعنی ورجینیا. Which was true. و حقیقت داشت واقعا رفته بودن. And that they wanted to meet my family. و میخوان با خانواده من ملاقات بکنن. Which was also true. و این هم یه حقیقتی بود. So we arranged for my parents and his parents and myself to have dinner on a Wednesday night. و یه چهارشنبه شب برنامه‌ریزی کردیم که خانواده جاش و خانواده من برای شام جمع بشیم یه جایی. But he would be in Texas. ولی جاش گفت من تو تگزاسم. یعنی حرفت نبود که قرار بود تو تگزاس بمونه جاش. So
I was planning on coming home after work and getting ready to meet them all at dinner. و تصمیم گرفتم که بعد از اینکه کارم تموم بشه بیام خونه آماده بشم و برم برای شام ملاقاتشون بکنم. But when I got home from work, there was a card taped to my front door. کارت وقتی اومدم خونه دیدم که یه دونه کارت چسب دادن رو در ورودی خونم. And when I opened up the card, it had his plane ticket taped on the inside of it from Texas to Virginia. و وقتی که بازش کردم دیدم که بلیت هواپیماشو که از تگزاس به ویرجینیا جاش گرفته بود و چسب زده بود وسط اون کارته. And so I had her best friend pick her up. و من کاری که کردم به بهترین دوستش گفتم که بیاد و برش داره از خونه. And she drove her to the place that we had first talked about being in love. و در واقع بهش گفتم جایی بیارتش که اولین باری که من و ماریا همدیگر اونجا ملاقات کرده بودیم رفتیم همونجا. And I opened up a journal of 20 things that I had begun praying for in a wife that I had started praying for 10 years prior. و اون که دفترچه‌مو که 10 سال قبل 20 تا چیزو نوشتم که برای یه همسر خوب میخوام در زندگیمو اونو شروع کردم آوردم بیرون. And I read to her all 20 of those things. و در اون مکانی که اومده بود ماریا بعد با دوستش تمام اینها رو براش خوندم. And Maria was every one of those things. و تک تک این 20 تا چیزی که نوشته بودم ماریا با تک تک اونها مچ میکرد و هم مثل همونا بود. And after I had showed her that these are the things I've been praying for years. و وقتی بهش گفتم که این چیزهایی بود که برای سالها دعا میکردم I got down on one knee and I asked her to marry me. رفتم روی یک زانوم و درخواست ازدواج از اون کردم. خدا رو شکر. عزیزان این داستان رو امروز شنیدین، این حقیقت رو شنیدین. یک چیزی در تمام این صحبت‌ها مهمتر از هر چیز دیگه‌ای برای من بود و مطمئنم برای شما هم بود و می‌خوایم روش زندگی کنیم. خانواده بیاین قول بدیم که روی این زندگی بکنیم. این کلید پیروزیه. اول ملکوت خدا رو بطلب و چیزهای دیگه به تو داده خواهد شد. کشیش جاش عزیز خیلی صادقانه گفتش که من تو روابط دیگه به ظاهر نگاه می‌کردم. ولی اومدم گفتم خداوند رو می‌خوام قلب این دختر، شخصیت او در تو بشناسم. و وقتی که دید اعتماد کرد این رابطه رو ادامه داد. دلیلش چیه؟ هر دلیل دیگه‌ای که شما ازدواج بکنید، من اینو دارم از روی تجربه‌ای که دیدم در زندگی خیلی‌ها، همه اونها از بین میره، اما یک چیز میمونه، اون هم رابطه ما با خداست. کلام خدا میگه تمام این چیزها از بین میره اما ملکوت خداست که تا ابد باقی میمونه. آیا میخواین کمک بکنن همسرتون به شما و شما به همسرتون که به شباهت مسیح در بیان؟ اگر امشب این تصمیم رو گرفتین بهتون تبریک میگم. میتونین بیشتر با ما تماس بگیرین، کتاب مقدس براتون تهیه کنیم، با مشاورین ما تماس بگیرین. میخوام از کشیش جاش و ماریا عزیز درخواست کنم که بازم اینجا بیان با ما. قبول؟ و باز هم در کنار شما خواهند بود، درس‌های دیگر رو براتون فراهم خواهند کرد. از اینکه تا اینجا لحظه با ما بودین از شما ممنونیم. فردا شب در کلیسای 7 همینجا در خدمت شما خواهیم بود. خدا نگهدار.